بسم الله الرحمن الرحیم. سلام بر شما و مجموعه اخبار در این ساعت. خوش آمدید. در آغاز سرخط خبرها. اظهارات شورای عالی صلح در مورد مصروف بودن طالبان به مشوره در مورد پیشنهادات صلح حکومت افغانستان. نگرانی مشران جرگه از عدم موفقیت حکومت و کمیسیون انتخابات بر تأمین امنیت مراکز رایدهی برای ثبت نام رایدهندگان. و تلاش های کره شمالی بر دخیل ساختن روسیه در جنجال‌های شبه جزیره کره. این هم مشروع خبرها. من اسمت الله احمد زی هستم. رهبران طالب در مورد پیشنهاد صلح حکومت افغانستان مصروف مشوره هستند. شورای عالی صلح میگوید با طالبان به گونه مستقیم و غیر مستقیم در تماس هستند و انتظار می رود که به زودی موقف خود را مشخص سازد. با این حال اتحادیه اروپا از خاموشی طالبان نگران نیست، اما می گوید نیاز است که بی‌طرفانه در این مورد تلاش صورت گیرد. از پیشنهاد صلح و حکومت افغانستان و طالبان حدود یک ماه می گذرد، اما هنوز هم طالبان آشکارا در پیوند پیشنهاد صلح موقف خود را مشخص نساختند. اظهارات تازه اعضای فعلی شورای عالی و عبدالحکیم مقام پیشین مجاهد پیام مثبت دارد. تر اوس پورې د طالبانو اسلامي تحریک مشرتابو په دې باندې مشورې کوي او کیدای سي په یو مناسب وخت کې یو مثبت جواب د دغه وړاندیز په حکله باندې رامنځته شي. با این حال اتحادیه اروپا پروسه صلح را اولویت خود میداند و اظهار خوشبینی میکند که گام های صادقانه میتواند طالبان را ناگزیر به گفتگو کند. عدم جواب طالبان علامه برای رد مذاکرات صلح نیست. رهبران طالبان مصروف گفتگوها هستند و ما امیدوار هستیم که طالبان پیشنهاد صلح را بپذیرند. از سوی دیگر وزارت سرحدات و امور قبایل نیز از اقدامات تازه در پیوند به صلح خبر داد که به گفته آن برای رسیدن به صلح جرگه عالمان دینی را برگزار می کند. چه مورد جرگه دلاری؟ چه اقلی چه به طرف افغانان؟ سره زای کو او د سولې لپاره کار کوي د طالبان سره د سولې لپاره مخته یوسو او مخه خبرې وکړو. تلاش های صلح در حال افزایش یافته است که از یک سو انتخابات پارلمانی و شوراهای ولسوالی ها نزدیک است و از سوی دیگر حکومت افغانستان تلاش می کند که مشکلات امنیتی و سیاسی را کنترل نماید. مذاکرات میان طالبان، امریکا و حکومت افغانستان برای صلح و ثبات یک آغاز خوب بوده می تواند. گزارش ها وجود دارد که حکومت افغانستان به گفتگوهای طالبان با امریکا با دلیل علاقمندی دارد که افغانستان یک جانب آن شود. اما مداخله بعضی کشورها در پروسه صلح افغانستان سبب شده که این پروسه بیشتر پیچیده شود. یک ماه می گذرد که حکومت افغانستان در کنفرانس پروسه کابل به مخالفان مسلح پیشنهادات مشخص برای صلح ارائه کرد، اما پس از تأخیر طولانی هنوز هم طالبان به طرح صلح پاسخ تایید و یارد ندادند. اکنون که طالبان در عوض حکومت به گفتگوها با آمریکا علاقمندی نشان داده، گزارش های وجود دارند اگر حکومت افغانستان میان آمریکا و طالبان در گفتگوها شامل شود، حکومت افغانستان مخالفت نخواهد کرد. زه فکر کوم چې که داسې یو کار وشي، یو میکانیزم جوړ شي چې دا خبره درې اړخیزه وي، دا د افغانانو په ګټه ده. حکومت افغانستان برای نخستین بار گفتگوها را دولت با دولت با پاکستان آغاز کرد که به نتیجه آن خوشبینی چندان وجود ندارد. جهت‌های مخالف حکومت افغانستان و آمریکا و شمار سیاسیون که زمان خواهان شامل شدن ایران، روسیه و چین در پروسه صلح بودند، چنین گمان می‌رود که پروسه صلح را از موفقیت دور می‌سازد و اکنون بیشتر پیچیده به نظر می رسد. این رقمی که کشورهای زیده خلده ای جنگ زیاد هست، مداخلات هم زیاد هست، منافع کشورهای دیگری هم در این پیچیده هست. طالبان با حضور نظامی آمریکا در افغانستان شدیداً مخالفت دارند، اما اکنون چهره های باخبر از صفوف طالبان می گویند نظر نمایندگان طالب در قطر تغییر کرده و در این بخش محتاط به نظر می رسد. این یکی از عوامل اساسی است که پروسه صلح افغانستان را با موانع و تأخیر روبرو ساخته است. امریکایان غواړي چې د هغوی زر تر 2000 عسکرو پورې
په افغانستان کې د دوی د سیاسي نمائندګۍ او د امنیت لپاره باید پاتې شي په افغانستان کې. خو طالبان هم په دې کې وایي چې موږ په دې کې څه مشکل نه لرو، خو البته دا د یو قرارداد په بنیاد باندې وشي. اتحادیه اروپا و سازمان ملل متحد گفتگوهای صلح به رهبری افغانستان را به نظر موفقیت می نگرند. اکنون تاکید بر این است تا زمانی که افغانها از پروسه صلح حمایت نکنند، اطمینان زیاد وجود ندارند که کشورهای دیگر این مسئله را حل نمایند. وزارت دفاع ملی می گوید که در برابر حملات راکتی پاکستان عمل بالمثل انجام داده است. وزارت دفاع ملی می افزاید که نیروهای پاکستان توافق را نقض کردند، اما نیروهای افغان جواب حملات راکتی آنها را داده است. از سوی دیگر کارشناسان و مسائل نظامی می گویند که به حکومت افغانستان متحدین آن اجازه نمی دهد. تخطی انجام دادند و ما در مقابله با اوها عمل بالمثل انجام دادیم که در 24 ساعت گذشته این تخطی ها بند شده. اگر باز ادامه پیدا بکنه ما با جدیت در مقابل با اوها ظرفیت هایی که داریم استعمال خواهیم کرد. برای ثبت نام به انتخابات 3 روز باقی مانده، اما هنوز هم بیشتر مراکز در اختیار حکومت نیستند که ثبت نام صورت گیرد. اعضای مشران جرگه میگویند که کمیسیون انتخابات و حکومت هنوز هم بر امن سازی بیشتر مراکز موفق نشدند. اما کشورهای کمک کننده در کنار انتخابات پارلمانی و شوراهای ولسوالی ها از بودجه انتخابات ریاست جمهوری نیز اطمینان دادند. دریزره د تشویش وړدی نه امنیت پکښ کې نسته، یا د حکومت بیخي هلته صلاحیت نسته او حاکمیت نسته، بیا څنګه موږ کولی شو دغو ته انتخابات وایي؟ دا انتخابات هم که چیرې کېږي تر دې فشار لاندې به وي، هغه به په ډېر لږ تعداد خلک به په هغه کې برخه واخلي. د غړي څخه ممکن بیخي ډک وسي. تاکنون 5.15 میلیون ایرو را اختصاص دادیم و برای انتخابات ریاست جمهوری 15 میلیون دیگر را مشخص ساختیم. اگر حکومت افغانستان از ما بخواهد که از انتخابات نظارت کنیم، پس می توانیم با حکومت افغانستان همکاری نماییم. هیئت موظف حسای ولسی جرگه برای بررسی حادثه دشترچی قندوز واقعیت ها را پنهان می کند. نماینده قندوز در ولسی جرگه میگویند رئیس جرگه با حکومت معامله کرده و از ارائه حقیقت ها از سوی هیئت جلوگیری کرده است. با این حال وکلا اظهارات اخیر حامد کرزای رئیس جمهور پیشین را برخلاف منافع خواندند. اغه حیات کم راپور چراوړو دلته ابراهیمی سه بیا پاغه باندې بیا ماملا وکړه، هیڅ کارانه شو او حقیقتونه پټ شو. اغه د کنه مټ خلک ټول لاړ د طالبانو په سپورو کې ځای په ځای شو او وس د دې نظام پر خلاف باندې جګړه کوي. اداره ثبت و احوال نفوذ در انتظار رئیس جمهور غنی است که تذکیره بگیرد و پروسه توزیع تذکیره های برقی را از ارگ آغاز نماید. اداره ثبت و احوال نفوس میگوید در حال حاضر هیچ مشکل در برابر توزیع تذکره های برقی وجود ندارد و 5 مرکز به خاطر توزیع تذکره های برقی را در کابل در نظر گرفته است. با این حال این اداره میگوید در 400 واحد اداری کشور پروسه توزیع تذکره های کاغذی آغاز کرده که مردم در رای دهی انتخابات آینده از آن استفاده نماید. کله چې جلالت مول ولسمشر خپل تذکره رسما ترلاسه کړي، وروسته دغه نه دغه بهیر من پولیس کو، یعنی هغه مرکز چې مونږ دی باندې ولسمشری مانی نه مد نظر نیولې دي، وروسته لغه نه به مونږ دغه لړۍ دی باندې را باسو. در برنامه ماستری پوهنتون افغان امریکایی مواد تدریس می شود که به قوم و بزرگ پشتون در آن توهین شده است. در این مجموعه به نام مطالعات اجباری مقالات روزنامه ها و نویسندگان گردآوری شده که بیشتر اشتباهات تاریخی را به طور قصدی انجام داده است. وزارت تحصیلات عالی مورد انتقاد قرار دارد که چرا بالای مواد تدریسی در پوهنتون‌های افغانستان نظارت نمی کند. با وجود مشکلات امنیتی و سیاسی در سال جاری و آینده، پیشرفت اقتصادی در افغانستان 2.5% خواهد بود. بانک انکشاف آسیایی وضعیت جنجالی امنیتی افغانستان را مانع در برابر پیشرفت اقتصادی می داند و به حکومت مشوره می دهد که سرمایه گذاری خصوصی را به سطح بالا جلب نماید تا از رکود اقتصادی جلوگیری شود. با وجود مشکلات بزرگ افغانستان تلاش می کند که پیشرفت اقتصادی را بالا ببرد، توسعه زیربناها را افزایش دهد و کشور را به یک خدمت کننده خوب اقتصادی مبدل سازد و ما در این زمینه با دولت یک جا کار می کنیم. برای رشد صنعت داخلی افغانستان در 16 سال گذشته صدها میلیون دلار کمک شده، اما انتقاد این است که پولهای کمک شده بی‌جا مصرف شدند.
سکتور خصوصی میگوید که حکومت پول اختصاص یافته به تولیدات داخلی را در بودجه عادی مصرف کند. دغه کومکونه مستقیما زموږ سوداګر او سره صنعتکارانو سره او په داخل کې د پېښورانو سره سوی وای، اوس به زموږ ستونزې تر ډیره پورې حل وای، زموږ تولیدات به ډیر وای، زموږ واردات په مقابل کې به کم وای. خبرهای داخلی در همین جا به پایان میرسد، اما خبرهای جهان هم تا لحظات بعد تقدیمتان میگردد. ادامه اخبار و این هم چند خبر از جهان. کره شمالی می خواهد که روسیه را نیز در جنجال‌های شبه جزیره کره دخیل سازد. ری یونگ وزیر خارجه کره شمالی از سرگیلاروف همتای روسیه خود خواست است که به پینگیانگ سفر کند. گزارش ها می رساند که سرگیلاروف نیز این خواست کره شمالی را پذیرفته است. لاروف بر رسانه ها گفته است تلاش می کند که به مذاکرات میان ولادیمیر پوتین و کیم جونگ اون زمینه فراهم سازد. کره شمالی در حال سرگیلاروف دعوت می کند که به خاطر مذاکرات مستقیم با آمریکا نیز آمادگی جریان دارد. روسیه طرح تازه آمریکا را در شورای امنیت ویتو کرد. آمریکا در این طرح خود خواست تحقیقات جهانی در مورد استفاده از اسلحه کیمیایی در سوریه مطرح کرده بود. در برابر این طرح آمریکا 12 رای مثبت، 2 منفی و 1 رای سفید استعمال شد. شمار زیاد کشورهای غرب هنوز هم با آمریکا هماهنگی دارند و بر ایجاد میکانیزم تحقیقی جهانی در سوریه تاکید میکنند. تشکر از همراهیتان. اخبار این ساعت در همین جا به پایان میرسد. تا دیدار بعدی، الله نگهدار.